ببین بالا یا الله سلام وقت رفتم سفر خواستم رفت بالا با مزامتونه بود فرمای تو نه دستانه که بالا شوره بالا نه دستانه که نه بیا بشین دستانه که نه چیزی هستی نیش که خمولی بالا ارزون بیا تو بیا سازا بیا یک توایسه بریم پس رو پایش کن سازا هم میدونه سازا
بفرمایید رسیدن. بفرمایید سیاد بالا و جمعی کن. برامه جمعی بیا آقا صدا بیزا بشید بفرمایید رسیدن. خبر خوبی؟ سلام. سلام. سوال بهتری خوبی؟ خبر؟ یه چند روزی نبید رای برو بی خبر رای من دکتر شکست نالات و بیرون. حالا تحقیقات میکنیم. شکست کنید در رفتن سکار. نمی‌بینم اونجا خواستم سکار در رفتن سکار سلام سویی بیرم تو چایی نه دستم نکنه با بالا جمع زمانی چند کلی سلام. یوم ایه. رفتن سکار بیرون. سرکار کوکان. من گفت تکنم میره بسازی من بیرو. سرما خواهد سری سرما دردومه. اون پیرم درده بیخوشی دو جن بزنیش. و که همه گردی باز سرکار بیام. کارکوم خمیره هم سر سرکار می پیل داشتیم تا اونم خرج و این خدا چلی. الان گوشی لخه رفتن سکار دقیقا پیرمی گوشی ما ندارم. چنین خواست بره سرکار تا راستی بچه تا ما برم اینجا ما پیل بس خمول داشتیم تا پیل بگیر دا هم خدا با نخواست بره مریضی بوی قرمان مریض رو پیل خواست باشی دتا جن بزنیش بدوزی درده مثلا بعد که میرو بسه بیرم هرچی سیه موجه بنده نبیش چندی خواسته بره سرکار ما همین مریض بیام پیل هم داشتیم تا این پیلگر خرج هم خدا چلیم پا اونسه بدون بگیرم نشوشته بس چونو رو نشوشته پیلر رو میرم بالش کنه سخواستی بدو چهار تا جن بزنیش بیا صداش میشه هم نداد با مریض دارتم بره به حالا بچه بود اوی گوشینه همیدهش که نخود گوشینه نش که نخود بسیش جریش که نشکی همیدهش که نشلا من رفتم خورده کار کنم یا گوشهش هست بیا حسین بیا گوشهش چه هست سال زنه باشه؟ نه که باز بشین خونمون بشید بازی خانتون کنه داره گوشینه چی نه؟ چی شده؟ ما تقیل گردیش ما تشکیناش گوشینه چی نه؟ ما گوشینه چی راست؟ پیل داشته بره راست الان رفتم سرکار یه چند حقوق دام حقوق امروز میسترم دام حالا بفرما نبجه چیز قابل تاریخ نیست نیا بویه هده من هی کار میکنم تا قابل نداره بچه هم نبا خانه هم باشه نگاه کن نخش که نه خور باشه قابل نداره حالا برشون اگر زحمتی کشید سرکار بیجتا بلتارم ما داشته بوی به لحاظ بسازی بچه علی خرزیشون دست در نکنه قابل تاریخ نیست باشه میاناش آقا سزا بدشون مامایی بدشون مامایی بدشون مامایی نه دلا قصد شده شکر بیجا که بیاش بیاش رو بیجا که بیاش تا قرضی بکنه چی قابل ناره خدا زنده داره نه قابل ناره الان برام یه هم بیاشون هم اصلا بده خود لش خوش رو بگم پر اثر کارسیدن این نیارداش براتون بله پولانا قبول کنی با پیلیان هم زحمت کشید پیلیان ما داره پیلمی گوشی قلی زحمتی کشی ها بهشون همون پیل مردم خب میرن سرکار بیجا چه بیش چیز قابل داره نیسته آقا این نه قابل ناره طوری نیست وقت داشت بیجا چه بیش خب میرن سرکار بو الان خواهش بی بیجا تو وردار نه با نه با میرن سرکار بهشون سیبه چلی نیخون همین یاره دیدشون همون پیل مرد خب ما خمیرن مریض میرن سرکار قابل داره خیلی پیلمی گوشی پیجا بیل داشته بوی پیلگله داشته بود من نیخوشم بگیر چیز قابل داره نکن من نیخوام پیلگله
حالا چیز قبل داره نیست. سلمونه در نه ما پیله توات ما خماری یه رم آل خوشی بیاد. چیز قبل داره یا نیست. چنون ما پیله توات بعد یا چیز قبل داره که نبی خبری که آدم ما مول مریض میام خمره سر. خب کار روزان بدون آب بچمه یواش یواش کاری که نام بلافه. پیله توات باسی بچه. پیگیره پاش که چی برو قشنگ بیاشن دستش یعنی چه؟ دست من میادار که راکی که میادار باو. یه جوان داره. بیاسنش بیاشن خانه تو. بدون آب اینه چمه بخیر و یواش یواش کاری که نام بسه می گوشینه چند روی محبوبه. یه تدام کو بچه نیست با مریض نمی میرن سرکاری پیلی داره. حالا بچرا تو شما میره می گوشینه. ليش يعني هرسش نره الصبانه پخششون که وشون میکی بسی بسوسیشون یعنی الصبانه پخششون که ایوان دوری ایوریشون وشون که داره چایی گرم سید بخوری؟ بگیم پیلی با پیلی خوب با چایی گرم سید بخوره؟ سر مدانی که هرچی گم پیلی ندارم گم پیلی ندارم خب چیز قبل داره که نبی پیله می کارو رفتون بی سکار حقوق روزان بدون آب چمه بازن کاری چرا تو با میتری گران داری برس کار پیل داری ما خواهم نمارجم ایران خون میدارم بشید تا شام هم درست کردم بخوریم خب پیجل داشت یادن یادشون ما چو کنم الله شو گفتی گوشی ما خب من مریض یواش یواش کاری مناسب جان خدا پیلی دارم که پیجل تیوری دیامو که پیجل تا برسی بچه لی تنگی نبینی با گفتن پیشنه با بچه ساعت تا بچه ساعت روی میدهست یا چوبی نگاست تکه با همیده پیجل تجار کو آدار شو آن مجال نیست انسان درک کنه خواستش لاکل ما بشوری خواستش بشوری خواستش بشوری با تو بچه نوات نونی خب بشور چی بشور واتره بوان میگی میخواستم چشی دستن برم بالا توی تیپ بچینی زن من بچین واتری بوی بابا سازا زشته بیا یه چایی پخشه بینه بو اخشش تموم بیا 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 یه چایی بخوری؟ بیا دست در نکنه بو اخشش رفتم بالا درسته چرگم بو اخشش دست در ما توی کوس سر داریم دست در نکنه چطور فن چایی بخورم؟ خب بیاشید چایی هم بخور بشید جای چایی بخور این چای مال آقا سرزاده تو یا سرکار چی کردی سرکار خسته گفتوی آقا سرزاده چایی بخور بچه تو عباس آب بچه لی مریض نوی سلمان نخوره خمونا برای خمه نه سرکار ما تیمی خوش بره سرکار ما برای سرکار چو کنی ما مریض همینه لازم خواست بشوری خواست لازم بشوری خواست پیرم بشوری پیرم می بالش کنه سر خواست چهار تا گند بزنی لا چیز قابل داره که نبی حقوق روزان نبی ها پرزمه کسی نیخواه بره سرکار سر مدت کنه رو مریضی بوی تو بچه نه چی ضبط کنه با سایوابا نه زنده ما سودش ببشیم فرم خود چایی بسر ده پس آقا چایی ده نمیخوره؟ با یه نسوسی منک بیا بیا چی پایین بشید بیا ما پایین چنون بیا اینجا بشید با برو بالا خب بیا نیخواست با بره سرکار تو هم کار بره بیا سرکار مریضی بود نریزی شما شاید هم میریزش بخور سر بیا خود نه دست در نکنه پدرشون برای جون تو هم نمیخواد هرس بخوری یه هم حوصله از تری ره خب؟ حوصله از تری ره بیرون خرجی یه چی داستی به چیرش
هرس بی خود نخواست خدا در نیاد. با من جانی گرم میزینه خوشگل باید به زحمتی کسی پیشگیری داره هم تون خواهی بونی رنگ با خمور رنگ سرکا من برم سرکا آقاشگو قابل ناره نطوری اتفاقی که بس میدم خدا برم پول گوشه گو طوری نیست قابل ناره کشن من طوری نی خب من پیل گوشی نمیدم پیل برم راستش کنه غیر پیل شد بیام اما گوشنه نبسمه جلش نامش بود خوش برشته و در اشکنار شد آدم طوری قابل ناره میتونه گرم رخت حتی اذیت نکنی بچه نگه ناره چی برشته؟ کی برشته گوشینه هم بریده گوشینه اما گوشنه نه خود خود گوشینه سلواتی گو گوشه چی بوسه لگیره نیره برشته بچه بازی کنه گوشنه نکنم حالا باز چیش کنه یواش کار کنم گفتم حالا نیست طوری نیسته پدرزون تم میخه هرس بخوری ناراتای خطه طوری نی یه اتفاقی بی که بسه قابل هم ناره طوری نیست گوشینه با پیل نیست بچه نورداشی میدی که هر خطه اذیت همین کردی پیجله بریم قصد همین پیجله خو همین پیجله خو سی خادی شده ببره بیشه تله گوش واه بسا سویشم کنه از این نکن خدا چای خاطر چای بشاتی و قاری جل جانچه بشونه تنه گوشی دو و گوشی نشونه و گوشی گوشنه همه نشکنم خود به سجلیش کنه شلام پیش آوردم دام شهر پول نیکنم حالا دستی کنم گوشی مردم سرباتی بود شون کنه سیلشی جبرد نیرون بشن نیفتیم بچه گوشی دوم دنیخ بره سکا خسته یا بچه بود مریضی بود ما گوشی داشت ساعتا حالا بشین استاد تو سریمه دستانه نتابان شو برام بالا بسیار اذیت کنه باش نه بشین نه مات بسیار اذیت کنه سفن لواسل ما خواستی بشونی زیتی رای ما لواسل ما چی شونه آره لواسل یکی نکنه بری بالا ما لواسل ما بشون باشه سلامت امید خدا یه طوری نارات هم نو باز بچه تا زن که هوا گرمه بکت توقعات نارم باید تا بچه گرمه ناداری برید سرکار پدرتون یه هم بیچاره وقتی آید زیاد قرد نزده نداره این بده تا بچه داره حوصله از سر جا نگرم باید سرما درد اومد باید سرما درد کنه نه وقتی آید هیچی نگاه وقتی هداله بیاده کنیم هرسی خوری یا مجبوری که حتما سی گوشیشه بذار برن سکان با سلام درد جا نگرم من گوشی نمیشنم گوشی نچشنم پیجنه که قصدی خردی شد اخی بشنه تله گوشی وقت من آسی چون کنم یه سخت آرانه که توی برای بشتا چایی بیان آسی بخوری برای ما چایی نیخوام سلام درد گونم هرس نخواه هرس بی خود نخواه اما کار درستی بود ما خواب بیام نه نشه بخواستم سلام در میکنم وحشی کاری نیست من از طرف تو من درست خواهی کنم وحشی زینه بچه نیم آقا چه بچه کناره رای سرکار پیجنه دم میکنه نه وقتی ها پیگیره نبا پرشون بکی قشنگ بگویم نه من احتیاز نارم ای پولگر تا بچه تا اذیت نکن ما پول چی میخوام تا نبا پولگر پر بکی سرکو گوش بده نبا پولگر پر بکی ناراتی بو ها ناراتی بو پولگر پر کی ما ناراتی بو گوشش کسا ما هرچه گوشش کسا گوشش کسا زینه همی خوب بیتله گوش نه قشنگ پولگر دویا ما بگویم نه برشون امیراشو این واسه نبا پرشون بکی ناراتی بود اون بس اون باده تا بچه این کاره که تکیهی ره و بالا هرسی کنه سرم درد کنه وحش نه تا هم بیشتر خواه هرسی کنه یا تا توی های بطری سرم درد کنه یا ما مزدمات کنه پیسه رکور با حالا از اون بسه ناراته بسه نکور مرداش هم بالا پدر تا برم کفشا بچشت زانا برم بهش بدم بیا میگم کفش کده سپاهش هم زانا تو بشی میره تا بیا حالا یا پایین
ستایر همینه کوری چشکت به صدا زانایی کفشات زانی از خود چیزه ما یه سایبونی اسم سید خواه وقتی نبی یه سایبونی خیلی خواه ما میره آفتابه به سیلی خون بوزی کنه به ناداره حالا بیا خود نشون دیدم هر وقت بیکار بی نه بابا ناره کن یه الان نشون دیدم خواه هر کار ناشتی دوشه دوزی قشن آتای کارگری که بگیره خمون چون که کار خمون نیست نیتنی یه کارگری بگیره بیره قشن سایبون رو درست کنه بچه رو بشینه بازی کنه نه کاره ها بیدن آفتاب خیلی سایچی بسونم رخشنه چردم بیدن آفتاب اصلا پیچه کش کسه کن خیلی خراب رویا با چیزه برای او کنه بیاد تا نشونه بیام نایی رو اینه انا نایی هر وقت بیکاره قشن دوشه دوزی قشن مال این تیکیه که بزنیم بیش و حلقه اینه میزنیم از این کلو تا کلو که باش با حالا اینو بشوره هر وقت بیکار نه یه اون چیزه بیرون باد باش می دیوارن خراجه یه طوفان میبادا یه طوفان دیوار اوه پایین طوفان اوهش خواه باید کندش رو من هم بوده که پاره یه بزبران نسیش بخرم کنم حالا هر وقت که ریشینی قشن دوشه دوزی با دواره این نبزنیم یه کاره کنیم و دیوار هم زیاد وصل نوه که دیوار طوفان بیاد کنش درسته لقادیم خیلی میشه دسته زاشی رو حواسه بود نه بینه آفتاب خراب شدی؟ آنها اینه پایان ناره نه آفتابی پوسونه رگاه تو کمو خراب اسمش هفشته بپوشم بیا با تای نه کارگر بیرون زن کنیم بی دست پا به چیل خون بازی کنه یا آشخال پاشخاله نسه کن نه باید یه چی یا الان سفور که میبایی آشخاله بیومش باید نه و این زن کنیم که اشان به چیل راحتی رو بازی کنه نه با سفور بیا باره آشخالی باید کارگر بیرون یکی نه قشنگ بریز پایین ها سایبون هفتتون بزنه اسمش هفشته بپوشم که قشنگ سازان بازی کنه باشه سازان بیا قبولش برم ته اینا رو نکن به دهنت کسیفن وقتی سایبون بزنی دیگه راحت اینجا بازی کنی خب باشه یه سرخیاتی هم اگه احتیاج داشتی وردا باده باحال سرخیاتی بدوزش دست در نکنه آره وقتی کار ناشتی با رأس کار دیل اجارهونه ندارم بابا سر کنم الان حوصله‌مون نداره دست هم باش عروسی کنم حوصله داره با مثلا جریان نبود یواش کاری کنم پیرمرد هم اینطوریه زمان اصلا حوصله ناره خب های خوره باش کل نکار نگه تو وقتی رئیس کارو باش دیو بگه رئیس کار اگه کوری به بالای بچه نزدیک جد آره نی مثلا باید کنم عروسی کنم زاجو خوش نه خوش نه خوشش کنم باز من تو شیدم هم حوصله ناره وقتی مثلا رئیس کارو اصلا که کوری بیاد بگه چی بچه با یخت بیرون پارک بگردونه واسه سر نگه رئیس کار که هرس بخوره میگم چه من باشه کل نگفتم نزدن بسیم به پیام نره باید سی بچه نم کار کنم بچه میجه کنم طوری نکاره فتم ازیاد نکن چیز نیخه فکر ازاره نکنی مزا فکر کنم های سایبونی یه چی بیارم بچه لذتی بود که ناداره تا هم هرس نخوا اکرسی سرگرمی خود هم خیبره طوری نی اما بخی حتما ناراتوی بره نه باید برم سی خرجی شد نه یه چی کن خرجی میخون به نادر کم تا من تو بشیم اصلا در نکنه من داره میرم پایین یه کاری چیز داشتی هم بگو خب چیزی احتیاج داری نونی اوی چایی خب بگو بشینم این رو پایین از دست نه تا برم پیره بده نخشت نه از دست دیگه ریزان الا دوباره خدا حافظ بیا تا نه پایین بازی کنی بیا عروس سره بیا دوستش نه دست در نکنی میری بازی کنی میخواه تو کوچه بازی کنی؟ آره آب پاشی کنی؟ میخواه آب پاشی؟ داشتن اگه برم برات بزنم پاشی بیا حوصله سره بیا نه دست در نکنه تا برم پایین بیا سرزا اذیت نکنی نه اذیت نکنی برو
خداحافظ. سلامت. حتی موسیقی سر را بیا پایین. باشه دست دست را بیا پایین. حالا باشه من چی که نخواستم خداحافظ. سلامت خداحافظ خوش اومد. سرزا اذیت نکنی ماما بعد بیا بالا. باشه. سترش دستات چسبیت میشه ماما. چیه ماما؟ دستات چسبیت شد؟ بیا بشورمشو بیا. بشی ماما. دستم ده. باشه بشی. دیگه دست نزنه ماما. دوباره دستات چسبیت میشه ستاره. بده ببین. بزن سر کن ماما. چیکارش کنم؟ خب بیا سوار. بیا بالا بیا بالا بیا اینجا. بیا. بو ابی. چیش؟ اومدی ماما؟ چی شد بازی کردی؟ آتیت میفته؟ سرزاد با آتیت بازی کنی؟ یکم استراحت کنی بعد. بستون مامان خسته شده. صداش خانم بیا پایین. بیا مامان. خسته شدم مامان. مامان ببین میترسه. خب بیا پایین. بیا دستش بیده دستو بیده بیا پایین. خب چی با هم بازی کنی تا من کار بکنم. آزو اذیت نکنی سرزا. درست کنی ماما. بچه اذیت میکنی. ببین چیکار کردی؟ اینا رو خیس کردی؟ اینا رو بزن اونجا. باید آقای بیاد تمیز درستشون کنه. اینا رو بر ندار. بذار سرزاش ماما. برو. آفرین پسرم. بچه نه خراب کرد. اینجوری چی کار نمیکنه ماما؟ باید استاد بیاریم اینجا رو قشنگ سیمان کنه. باشه؟ پاشو سرجا. خودتو تشکیف نکن. بیا تا یه چیز درست کنی براتو بخوریم بخوابیم. بیا. کجا سیمان کنم؟ اینو هر دفعه سرجاش. نه چه ماما برای چی احساساتو خراب میکنی؟ برو